چهارشنبه سوری با آیین های دلپذیرش طلایه دار نوروز است و نوید دهنده عید و بهار. به چهارشنبه سوری بنگریم با نگاه رضا مقصدی، شاعر مقیم آلمان. زردی زمانه را ز جان ما ببر، سرخی ترانه های شعله بار را روی لحظه های بی قرار ما بریز. ای تو یادگار روزگار دوردست، در شبی که آتش خجسته را سلام می کنی، با پیام روشن تو با تو سرخوشی. تا ترانه تو شادمانه تر شود، پیش چشم چهارشنبه ات هیمه هیمه شعله می کشی. و سه رباعی نوروزی از مهرانگیز رساپور، شاعر مقیم بریتانیا. زین ظلمت شب چو ره سپار سحریم، به کز ره چهارشنبه سوری گذریم. تا کور شود چشم حسودان بهار، باید که ز چشم زخم آتش بپریم. نوروز چو با نور و نسیم آمیزد، سرمای سیه به کوی شب بگریزد. خورشید به شادباش این پیروزی، ذرات طلا به روی دنیا ریزد. پایایی مرگ نیست یک دم بیش، آنگاه شکوه نو شدن آید پیش. در رستن گل تأملی کن به بهار، بنگر که چگونه زاید از مرده خویش. جادوگر زمان، نوروزانه ای از زنده یاد نادر نادرپور. پیری جوان نمای با جامعی به روشنی آفتاب ظهر بر صخره بلند زمان ایستاده است. پیری که نام فرخ نوروز را خدای از ابتدای خلقت رنگین کائنات بر او نهاده است. پیری که با تخیل خورشید گونه‌اش دریا و آسمان را تصویر می کند. او صبح را به سرخی آتش بر می کشد ز خرمن پردود آسمان، با این چراغ شب را تسخیر می کند. او آفریدگار بهار است، اندیشه های سبز جوان را از خاک مغز های نیالوده تا داربست روشن آفاق میبرد، وان را چو آفتاب سرازیر میکند. او شیره حیات گیاهان را در گردش نهفته پیچاپیچ از پشت مویرک ها میبیند، در جزر و مد موجش تأثیر می کند. او نبض بیقرار جهان را چون مهره های کوچک تسبیح در دست کبریایی خود دارد، هر جنبش رگش را تفسیر می کند. این پیر نوجوان هیچ از کتاب مرگ حدیثی نخوانده است. او جاودانگی را تعبیر می کند. نوروز حرف دل دکتر ارکیده بهروزان، شاعر مقیم آمریکا، در آستانه نوروز.
هزار شب دیر گذشت تا تیک تاک این ساعت شماته دار یادم بیاورد که تنگ بلور ماهی را کنار سلابت تو بگذارم که کولیوار آبش گرفته ام تمام این سالها. سبزه را و سمن او را و سنجد را پخش ترمه می کنم، بوی حیات آب پاشی شده می آید، بوی یاس و بوی آغوش ها و بوی سکه های آمیخته با نقل. خانه تکانی را از چشم هایم آغاز می کنم، از چشم هایم به بغض اضطراب این روزها می شویمشان و نذر می کنم که دست هیچ غریبه ای پیکرت را نیالاید. بعد می خندم، دلم را می تکانم آنقدر که هرچه دلتنگی بر زمین بریزد. نذر کرده ام که اشک کولی را هیچ کس نبیند. آینه به رویم می خندد، انگشت به صورتم می کشد، از استخوان گونه ها می گذرد، لبهام را می بوسد و به باریکای گردنم دست می کشد و یک بار جاری می شود هرچه در گلو محبوس بود، هرچه در سینه مدفون، و صورت آینه را می شوید و می خندد. بعد می گویدم که وقت خانه تکانی است. خانه تکانی را از چشمهایم آغاز می کنم، از چشمهایم. باید دلم را و این کاغذها را بتکانم، حتی اسکناس تا نخورده را در آغوش حافظ، حتی ترمه دست دوز را که دیگر خسته شده از شنیدن دل دل کردنها. همه اینها را تیک تاک این ساعت شماته دار به یادم انداخت تا گیسو به باد آسمان شمالی بسپارم که با طره های سیه فام شرقی غریبه است و بخوانم رقصان و پاکوبان از آب خرابات غسلم دهید، پس آنگاه بر دوش مستم نهید. باد صبا اگر بود به حلقه حلقه گیسوی کولی دخیل می‌بست، اما حالا هم همین شراب کهنه، همین باد آسمان شمالی کافی است. باقی بوها و آواها در رگ‌هام می‌دوند، تجریش زیر پوستم نفس می‌کشد، لابلای بوغ و دود و هیاهو. پا در شلاب برف‌های گلالود می‌گذارم، از همین جا که نشستم دست دراز می‌کنم. آقا سمنو سیری چند تنه می‌خورم و تلنگر جمعیت می‌بردم. آفتاب بستون که روی ترمه می‌افتد، دیگر می‌دانم که هر جا باشم من را از تو گزیری نیست. دکتر شاداب وجدی از بهار در راه میگوید: پلی به سوی تو خواهم زد از کرانه ابر، پلی به سوی تو خواهم زد از فراز نسیم، به کوچه چلچله ها خواهم پیوست و از ترانه باران سؤال خواهم کرد بهار رفته کجاست. ببین که باغ چه محزون، ببین که دشت چه سبز، ببین که چشم به راه تو چشم پنجره هاست. چه سالها که گذشت نیامدی، اما صدای گردش آرام و مهربان زمین همیشه میگوید که باز می آیی به زیر رقص قدم هات.
فرش گل در دشت، ردای سبزت بر دوش، و پا به پای تو من به کوره راه قدم های پرتلاش صلابت، به کوچه باغ غنی از فروتنی نجابت، به تک گلی که برآورده سر ز صخره به محنت، پیام خواهم داد که آسمان و زمین پرشکوه خواهد شد و این هوای کدر از سکوت خواب آلوده زلال آبی بیدار. زمانه می شکفت، زمین ترانه آزادگی و پاکی را دوباره می خواند و قلب پرتپش آفتاب به شهر خفته گلبرگ روشنایی را نثار خواهد کرد. زمین ترانه آزادگی و پاکی را دوباره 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 می خواند. بهار می آید.